و علیکم سلام، خوش آمده. رحمت برای لایک جان. و علیکم سلام، خوش آمده. ساز خدا را شکر رحمت گشتیم. بزن خوبه. ساز خدا را شکر خدا جان رحمت گید. سلام و علیکم سلام. سلام علیکم دوستان. و علیکم سلام، خوش آمده. سعید اکرم زاد خوش آمده. سلام علیکم. سازن خوبه. ساز خدا را شکر رحمت شما. سازن خوبین همه کسا. صبح همت بخیر شدی باشه. سیملای رحمت برای لایک. کلوچ بازی. اسفر و علیکم سلام، خوش آمده. ناز رحمت خداوند همه وقت ناز باشین. همه کی خداوند نگهبان باشه. چو کردین دیگه چیکار بخبره. همه تنجی گشتیم همجا ده. سلام و علیکم سلام، خوش آمده نکه جان رستم. و علیکم سلام، رحمت برای لک. شما سازن همه کسا خوبین، مردمی خوبین، سلامانی روی دنیا. سلام بجای ما رو یک سقاب میمانم ساوش سادینه چند کسا گفت پروستا وایشان نیفتم کانالشونه. دامو یگان ویدیوم سیلکوی کانال تو نمونه یا کامنتاری کنه ایرو هم میمانم تو. سلام و همه سازی خوبی همه کسا انشالله. ساز خدا را شکر رحمت شما سازین. از اینجا چند کس کلوچ گفت که بیتیم شما با نتونستیستم کلوچه داده. آه خیرسه که دیواز کردیم دینه دیگه بود که دینه شاو دانه در آمده دینه شما. سپر ماما خوش آمده. و علیکم سلام. سلام علیکم و رحمت الله بچه. و علیکم سلام، خوش آمده. رحمت برای لایکتون. نمیشه با کی دفته کلوچ میدیم. بارک شد. رحمت اشمارم خدا جان تسته رفیرتون هوی شایا که هویش دیگه. رحمت برای لایکو. برو زیکنه سازن خوب نه جان. رحمت خدا را شکر ساز. از همجا یاده بودم کلوش چی میگم نتونست استنبول. یا میشه یا نمیشه نفهمیدم شه چی. خوش آمدین. خواهی از آمازه از این کلوش دانیتیم. افیر دیننگی و ساعت چه روز دیدم نشون نداده. من فقط بعد ابی ساعت یوتیوب نشون میتیه. دینا من در وپش ساعت نداده که افیر روزی و نه نشون نداده. این روز ممکنه با ابی تو را نشون تیه. رستم اکا جانی نه کلوش دادم.
سید اکرام آمد دیگونه. در پناه الله باشه. محل شما رو هم در پناه الله باشه. خداوند نگهبانتون باشه. خدای عزیزم خورم کی کار میرم مایلش خوابای رحمانی شما ده دم بگیرین. با شما شبانه کار میکنین خاله جانه؟ دیگه چی نیسته؟ اپشکه هسته دیگه چی؟ این اینجا پیشکچمونه اینه ها خواه میخره خواه میره فقط. اونجا در پاپوگای داریم. داری خونه در که دیگه چیه نشون میدی؟ سلام علیکم دوستان. و علیکم سلام زینب، خوش آمدید کنه جان. فرزند ساز خدا را شکر احمد شما سازین. فرزنده شما سازن خوبن همه. زنگولش شدم رمشه. نه پاپوگای گپ نمیزنه. از پیش پاپوگای برم او گپ نمیزنه که. نه پاپوگای سلام علیکم. و علیکم سلام. شما دی قمر. اینه پاپوگای من گپ نمیزنه اینه کیم. ای کدام گروپ ما دیگه گروپ داریم وای کنه بگین در گروپ قشتون کنن آخه ای گروپ هم رفت توتی ها توتی را مثلا کلک از من بود. رحمت اکا جان پیشک مال ناموش دختر معروسی هم مونده گیر. من ویدیو تا تماشا کردم زینب. او پاپوگایش голубчик نام کرده یا مولتیکه همون مولتیکی بگیم پاپوگای هواییان یک تاش گلاونی رول بگیم همون голубчик نام داره نامی هوایی مونده گیده پاپوگایش پیشکش معروسی مونده. پیشک هم داریم. ما خوش میکنیم تون چی نمیرتون در او گروپ یکم کس باشه هم نمیرتون میدونن اپای شهنازه هم در این گروپ هسته همه رو میگفته روی میکرد نمیره را این گروپ ایموده یا هم اینو در خوشتون میکنم. رحمت برای لای خوشانده نمی نقص کن. آی پیشک پاپوگای همین گودک مونه بگیم اول ناموش هم میمونه همشه.
من شرکت جمعون خبر میگیم حتما. من بسیار وقت میدارم کانال شما را خبر میگیرم فقط گو. سلام علیکم و علیکم سلام. چی؟ تونده نام مرا بولا نه یک سلام علیکم پس از ساز خدا را شکر شما دین از کلوشتی مینه دکانم پرستوی درست یا خیلی وقت کلوش بودن مهم بارک رمضان مبارک رحمت به شما نیز مبارک باشد به کل مسلمانان روی دنیا ماه شریف رمضان مبارک باشد باز اینا کلوش نتونستم داده سازه کودک منساز خدا را شکر درس رفتگیه این روز درس که دو روز بخط بودن درس کن ها ساعت 3 میرم ای درس میارم شه توبه کردم کلوچه بود داده نتونستم یا میشه کلوش داده نمیشه شما چند ساله چند فرزند دارید من 32 ساله‌ام یک فرزند دارم یک تا دخترچه دارم چی با نشریسته کلوش داده شکل خوبه پروانه در ای پیشک ما مایده بود مایده کشیدن پیشک بازی میکرده و میکرده کلامش داری چی فقط میخوره خون میره تمام دیگه هیچ کار بازی هم نمیکنه با دخترم نیسته که وای نباشه تمام زیغ میشه ای خودش تو قدر وای باشه قطعی و درسش رو وای میکنه میه او را غم میتیه نمیمونه درس کنی بالا کتابش نمیشینه قطعی ما بازی که چی بناشتی کلش داده نه کلش دادم تا دکونا جان راسته دستم ندادم کلش در کدام شهر شما مسکو ده زیغ شده خاک چیکار میکنی زیغ همشه دیگه علاج نیست شما خودتون تو قید اینجا ده اویلوی نیستی دو کشتم شما ما اگه اویلوی مثل چند دو در خواهرم میوین خواهرم خیلی خونه شوهرش ده اویلا دار و عیدمی زندگیشه اون خواهرم میاد چند سال شد ندیدم بگیم به تلفن گپ میزنم او چند دو در خواهرم همش همیجا دکی هستن خیلی قضیق نمیشم افسوس باشه رحمت ما را افسوس گشتیم بدم کجای مسکو دین در یک متراش در بین 2 مترای ما بگی 5 متر در خونه مترو التوفیه دایما درسته دستم کلوچ دادم به فکر رفتن مترو نام نداره گفتم نامشکو رفتم تا قهر هستم 2 سال شما شد ها برای همه زیق شدگی فکر اسپریت
انشالله نصیب خداوند راضی باشه با وطن برمیگردی. ترسی نمیام. ره. نه نمیترسم. چی من میترسم؟ گفتم که نفهمیده. سلاشنا سلام خوش آمدند. و علیکم سلام سازن خوبین سلامتتون خوبه فرزنده هم مسوزان رحمت برای لک چه رحمت ما ساز خدا بشکر ساز مارم خدا را شکر رحمت گشتیم همینجا ده شوخی میکنم پشکه خفه نشه نه من خفه نمیشه میارزد تو بیلت نمید دختر چطور چیز مونیسن هم داره دخترم خدا همه وقت ساز باشین رحمت می ندارم تاجیکستان ازبکستان باید کلوش دیم شما ده انگلیسی را خوندن نمیتونم 15 لایک رحمت تشکر برای لایک مونیسه چند ساله صنف 5 میخونه 12 ساله دخترم کانال همین گوداکو کانال ترکیه وای میکنیم تماشا میکنیم بسیار گپ زنیشون خیلی اینترس نیده بسیار ویدیوشون لایک میمونم در اومدی هنوز ایجا اکا انگلیسی ما خوندن کدوم میدونه خیلی خطیش گپ زنی زیق نشو چو کنین مردم همه خب کده که یکون چی گپ زنه یک تا دخترچه دارم دیگه ندارم گودک یک تا کلو چی مره بازی اینه کلشون دادم خیلی حمد الله رحمت برای لایک نقش شما دی از این کلشتون میتیم شما ده کنده
مردم چی حال دارین؟ رمضان ها در قوت دارین؟ در این مسکو خون میکنم هیچ نمیفهمی که مثال روزه دارم هواش سالقینه تاجیکستان را دیگه خیلی بیگاه میشه شما چخش درد میکنی و دیگه خیلی خون میکنم اینجا در قنه خوش او ایو بچه و دختران کودکانی ها کودکچه ها کانالشون برای میدید کانال سلام به همه و علیکم سلام وزن فرمش وزرت چه دادم تاجیکستان فهمه خیلی اینجا نه اینجا هواش سالقینه ها تاجیکستان دکه همه چیشید هر سال همین وقتا از تاجیکستان بسیار خیلی یکم شناسا خش تبارو میمد میگفتم روی میکدن چکری و سه الاف هم خیلی چیزا غروره این سال هیچ کنم نیومد است بلیت قیمت تایی خیلی خیلی گفتن میدونم مردم خش تبارو چو توقع نیومد است یا دونم با کانالی منم ابونه شوین السلام علیکم و علیکم سلام بیک من آمدم خوش آمده بزنم ساز خدا را شکر احمد شما سازین خوبین لوک بیک السلام علیکم و علیکم سلام من زن هستم سلام علیکم و رحمت الله و برکاته رحمت برای لایکتون خوش اومدین و علیکم سلام چوکات نپر هیچ نه نمیخونه داشتیم همه را کار روی کردیم درس روی کردیم خموشتیم تا خونه افیرده نمیدونم و فارسی و انگلیسی راست شکم نمیتونم خونده سوزن بجا ساز خدا را شکر احمد شما سوزین فرزنده سوزن خوب من نکلوشتان دادم اما هر جان سوزین خوبی سلام علیکم و علیکم سلام خودش کمیسه دسته او فکرم رسید ما بچه نابردون رسید السلام علیکم و همه دوستان روزتون بخیر و شدی باشد و علیکم سلام خوش آمدین صدای زرفشون در جان استیل رحمت برای لایک دان در جان شد همینجا دیدش
سازیم. خوش اومدید ماما جان. سازین بیتیم لایک رحمت برای لایک. جیغ زدید که برای گفته تو چی گیره یاد نمیگی. یادش ندادی با تو چی گیره آخه. شکر خدا. رحمت گраждани России. ما گраждани Россия نیستم. شوهرم گраждани Россия. نه که من گرفتم سپردگیم ولی نگرفتم راستی. دخترم شوهرم. آمده نری. واسه با میگن قانون نبرمده که تا 15 ایونا باید کدوم دکمنت نداره همه دکمنتوش حل کنه که مثال رجیستراسیا کنن که بعد وای میشه نکنه نگر میگه автоматически همو چی میشه در دیپورت میغلطی. بجان سلامتی و چی خیلیش خدا بشکر سوز همه سلامتی هزاران بشکر رحمت. شما سوزین خوبه میدونی که کپ زنی. از رحمت گرشت آراز مرم زیق شدم. همه خیلی گفتستیان من همی باید بکنی ازی شانس دادن خیلی 2 ماه وقت است لبای ما افمس میره مثال میگراسیون که کهنتون باشه با میگراسیون که کهنه شما در رجیستراسیا کده میتیا میگراسیون که تو نباشه میگراسیون کارم کده خودش میتیا و بعد پلیش طرف میسپوری 50,000 همیقه داداری مرم ای اومدگیش کدگی نبود و او دچه دا کار میکنن گفت خیلی هیچ جا نمیبرم اسمس تو نخونده استم ازی. بعد وای کرد گفت دکومنت در کنه ای خیلی را که فهمیدک رفت سپوریدک 15,000 اپشیشیدک میگراسیون کشم گم کدگی بود. و بجان آزادانی خیلی شروع. شما چند ساله؟ من 32 ساله ایم رحمت. سلام و علیکم سلام نگینه. شما رجیستر میکنیم. من نمیدونم دادارم خودش همون افمس رفت در اومد کدام افمس همون رایونی خچون 5,000 штраф گفت سپاریدم با فکرم با 5,000 میگراسیون کش نشد دیگه 5,000 رجیستر 15,000 دکه خیلی. سلام علیکم و علیکم سلام. از کلش میتیم تا زندگی منم 32 ساله ها. پاسپورت خالیه پری. شما کی شما چی را که گیرم من نمیدونم. من تا رجیستراسیا قطعی گشتستم اگه دکومنتم سپردگی مولی که میشه نمیدونم دا اینجا دکومنت گیریش به حد نه مثل 1 سال ده حال نمیشه. و برای لایک سلامت باشه پرت میکنه ای وزیری آزاد میکنه. ساز خوب خدا رو شکر. شما هم کانال داره از کلشتون میتیم
یه وقت کلوش دادا نمیشه نمیدونم پاسپورتی استوک سکر آبونه شدم تی پاتین میکنم شما پاتین خیلی آدمایی کار میکنن پاتین کردن در کره اکما خیلی کار نمیکنم خونه ده پروستم فقط رجیستراسیا قطعیست ادمین شوهردم پاسپورت او شوهرم گرجنه رسیه او دوره شوهرم قطعی کودک دوره من ندارم ما پروست زکس کردیم دیجا بعد وایشی گفتم با زکس تیز میگیری باید 1 سال جداد میکنی که زکست بیسته با بجون شوخی میکنم من هیچ گفت ندارم میفهم شوخیتونم من خیلی آدمی وای نیستم که همه چیه بدیل بگیرم این همه کسه آخه گفتم باید که وقتی زکس میکنی 1 سال میستوده بعد در دکومنت هم خیلی پدواد میکده برای که بسیار آدم ها فکتیونی برا کدن که هوایو در چقدر جلوه کدن بعدی دکومنت ها را میگیرن با ای زکس جدو میکنن با هم خونناشون هم خیلی برو من نمیدونم باش داد کردیم 1 سال بگیم ای بانگزش برای همیم خیلی کمتر ایمه دیر شید دکومنت کنی او دکومنت کنی اینجا به حد قینه دا وای میکوان این چقدر کاغذ ایو دوست میدوننده این کاغذ بیار او کاغذ بیار هم خیلی میکنه تو ها مرا جمع میکنی ای توجیکستان دکومنتو تا میاری موندگیشه که خیلی وقت میگذره آخه تاتون ای زدنی میبینم السلام علیکم سوزن خوبی و علیکم سلام ماما تشکر شمانه ماماش گپا جون شمانه علیکم سلامت باشه بس بیرس دکومنت کن کی دیگر دکومنت خیلی قینه رضا بجان در همین دکومنت ها ما یک خطا شد او ایمه را من نمیخیل متریسکم دوز با من در خطا گشتگیه باید پاسپورتم در دیگه چیه همه را تاجیکستان گرفتگیم نه که حرفا را یک حرف خطا نمیشه با متریسکر ای نمی مگرم علیش کنم برای که همه چیزم با پاسپورتم شدگی قواعد زکس دیگه دکومنتو متریسکر دیگه چی نویسه یک حرف پروسته و توجیکستان هم یا متریسکر اوزی علیش که میگیم 10,000 سومون گفتیستی شکر ما رمضان مبارک
باز اینم هم میگم علیش کنم 10,000 سومان گفتیستیم. سلام و علیکم. سلام سلام که خوش آمده. رفتم هستم شما ده سیده کنم رفتم مرا علیش کدم قینه خدا کمی جمعی کن که مرا مالش خوش آمدی. السلام علیکم و علیکم سلام. رفتم علیش کده بوده نگینه. سلام علیکم. سلام سلام با من رو بیزدش کدم خیلی گپایی که بینی خطون مثال کردیسه خیلی برام افیرچه سردیم کودک خوان مایل بروین تیجی که برین افیر دانش مرده. سلام علیکم. سلام خوش آمدید در جان. зур муозина кӯдак да вай кардем просто да метрискаш печат мемонанд печат мезананд что вай мисол подарочка рождения 14-солагида меган вай метия паспорт и пишака ховай намҷа рубл парду бамиша дастгирӣ кунед наи хоҳрака тарсидам ин чи и пишака хова ина хова шакчака бозӣ накна пиша каломеш набиха бозӣ накарда фақат мехӯра хоб ҳама каса биёин кани во пишак дорем хона охи пишака духтари ман чӣ қа нағз мебина барои ҳамин باید با خودش کودک گرفتیم دیگه ایلاج نیست آخه خودش تو قضیه میشه خونه ده گفته نکنی دختر چه ترکیل میکن رحمت نشون نمیتین آخه شوهر اجازت نمیتین
نشان دادند. سیدگرم ها سوقتی چون در وقتی مسکوفا. علیکم سلام. ما پاپوگای هم داریم، پیشک هم داریم. باید با آوازی گپ نزنی بفکر. جشن نگیر. جشن نگیر. خیلی نمیدونم که کابزا دیستم چون پیشک بسیار آدمون نغز نمیبینن، نمیدونین گودک ما مایدکیش این پیشک و ساگ هم خیلی چیزا رو نغز دیدیم. وقتی توجیکستان آوردیم شه خیلی اینجا اومد زبانی روسیه نمیدونیست، مایده بود. بعد اگه زیغ نشوه گفته اما توجیکستان هم داشت یک پیشک گودک. با هم پیشک چرا گرفتیم شه پیشک خوبه اینجا دام گرفتیسته. نکیم نمیدونم هوش نمیده. سرش همه شوی میرم و سرش همه پیشکی وای خیلی توزه. این گودک ما به حد پیشک دوست میدارم. این پیشکش اگر کمتر خوب باشه ایچه دا اسمانکو زیق شده زور با 5 گیره میکنه برای پیشکش. درس میکنه در پیش درس کنی در میشینه وزی وای نباشه کنیم خیلی فقط زیق شده خوب میره در جا او را بینه تمام. فقط قطعی همون کودک درس کنیشتم در پیشه غم مجیده غم میتیه وقتی درس کنی. دکومین گفتم 70 رو دی بعد اینجا هم خیلی خود دکومنتش بیاد قینه همه اکی دا بشوین سامان کده یک کس در کار میگه 500 چه каса пиви привет кто хочет стать спонсором в моем конкурсе. اینا спонсор میکده спонсор جمع کردیسته یخی ما که دیگه спонсор نمیشم. صدای طرفشون یا پیچه شوی سامان که ما 500 شدم. این از سید اکرم شیدک آبونش مادن چه خیلی پیشکه که با فکرم موش بیوید بچه ادمی. سلام و علیکم سلام بیروز چی به آبونه شما نمیشین این خیلی نکنه. راست میگه کسی که آبونه میشه بشین شما را با تگوی ویدیوشون در کامنتر امونه میفهمن که آبونه شین. رحمت برای لایک سکروش میتیم تو ام کامنتر امونه وای میشه میفهمی که اما آدمی سال آبونه شدگیه. سلام که حاضر بیجای چه میکنه همه کسا سازن خوبه ساز خدا رو شکر احمد شما سازن خوبه.
سامان که ابونه شدم. رحمت ساز. شما هم کانال دارین؟ کلوچ چی میتونه؟ دادم تا کلوچ زیارت شو. کده این همینجا همدیگری تا دستگیری کنی ابونه شوی. کدومید که در کدومید ابونه شدگی نیستی. علیکم سلام بهروز. سلمان گفتسته. نگینه با کانالی من ابونه شوین. روزنامه شدگی شما بشوین. معلش افیره بکشیم. سلام میشه افیر میشه میده بدونی. ها ادمین که شدم تا شما نابد بیسته که دیگه من بهروز با فکر ما شما داشتگیم ابونه مایل ابونه میشم بعد یه فیروزی خیلی نمیتونم در اومده شدگیم نگینه هم شدگیم همه شدم شما هم شوین. همه تونده ابونه شدینم سامان که بشوین شما را شدم 61 که میشم شوین شما من هرکته پس دو شدم سامان هش موبایل اختون قاب زدن گیره کمه پجان میند میما صبح کنیم مایلش میکنم شما دم یک اون ویدیو دا بمونه میدین همینجا چند کس گفت سری در اومدم یا تده تشایفتم دیگر روشو نیفتم که بمانم شو مالی باید یه فیلم میمونم
شما هم در خونه توقع رنگی ما خی ما هم ساری هم میره و یک خدم توقع خونه ده میمونم هیچ کار نیست دیگه. اما کارم هم میکنم با گابی و خبا جان شد من اینم رسیل که کانال دونم میمونم خدم توقع مرا همه خونه ده میمونم بعد اگه افیرم نبود و وقتا قطی خونگی و گاب زده کارون خونه ما کده گشتم باز یک با کم کم اینه افیر کدیستم یا درست شید صدای سرفشون بکنن من بابا نشوین با جانا فهمو صدای سرفشون اینگه نشست پانجا کسبین خشمو گپ زدن گیره ایره چی کنم تلفن رو بزو کدام میمونم خیلی کدام من سلام علیکم قدیشم با میدرم وای کنم کم تر یکون کارم کدام بگیرم ساعت همینه هزی کن بینم چه میشه ساعت 9:54 خیلی بر وقته یه میدونم میکنم کارم و با سر دختر ما میرم ساعتی بعد 3 صدای تلفن نشدم من خیلی همه کسا کب زن ما بزو کدم تلفن ها اصلا نظر ما ایرش گپ میزنم و گفتم کم تر کارم کدام بگیرم خیلی شما گفتم بین اختان گپ زدن گیرید من برم کارو بارم کنم با میوم
майлаш мемонам да ягон комментария вайкнед. Ам силка каналтон онен ёд акон таги видео комментария кунед амҷа медирун да каналтон мемонам тона. Не бо дига кор надам кор бори хона охе. Хонора уборка ҳар рӯзам як кор. Рӯбичин тозагӣ. Хеле ташаккур. Саломат бошед. Ина бо шиштумака. Намондем апарам кор макна. شما افیر نمیکنه نه؟ اصلا نظر همه خیر که چیکار میکنه دیگه. نه من نمیکنم افیر. من اول خیلی با پروگرام افیرم میکردم که من نمیکردم گفتم خیلی افیری هم یوتیوب خودش هوی شود اگه برای ساعتاش گفتستم افیر کنم ساعتا یوتیوب جمع شود نمیدونم کنی بینم اگر که یکم رزولتاتش بگیم باشه ساعتش نرمانی ساعتیه افیرو را میکنم نه تیم من فکرم افیر خیلی اینک دارید کرید که بکنم میکنم هر روز نه برای که افیر بسیار هم دوری کانال همه افیر میشه بزیب میشه میگم کانال مایلش مونده باشی میدونم بعد افیر میپردم تو نوایده صاحبش سواده میمونم از همین روز دو کس هم موندگی بودن دینه در همه افیر نویسته بودن چند کس نویسته بود و اوشا نیفتم افتاد من کامنتاری همونی نیفتم که صاحبش سواده شد باور کنید ساعت ما 14:00 شد یکم کار نکردم در ما حالی بر وقته ساعت نه 10 نه 10:02 شده مونده بجان نه نمیگیرم من نمیتونم گیفته چخه میگیرم نمیتونم من سر بر وقت همه را کار روی میکنم و کارو ما میکردم و کینو تماشا میکردم بگیم کینو تورецкий سریالو اگه از افیر شد یا چند روزی سریال هم تماشا نکردم قای فیلم میکنم میخیزم کارو را میکنم وقتی بگیم بای کار کنه هر روز کار نگین منم همین گپا میگم خواهرم در تاجیکستان وای میگه که همین کار خونه بزار شدم هر روز هم یک کاره خیلی گفتم که ما زنکو دیگه چی کار میکنیم هر روز یک کاره
کی رفته اسم سومنگه و کیه؟ شما برای چق مدکار من شمادم برای کار من همه کار گسیل کردم تا ساعتی 12 خواب رفتم من خواب من برای سریع میخیزم با بگیم که نمیخی مجبور ده بود دلی کمی منو میخیزم یه لیلی میگم همه کار رو کنم میدرم خواب میرم خواب نمیبره اما کار میره دیگه خواب نمیبره من شما در کجا من در مسکووایم امید کسیموف که بیروز برای کار بسم من جونشون ما کوارتیر های یکم ایتاش را زندگی میکنیم حوالی نیسته ایچه خونه حوالی نیسته ما همی مسکو را خودشیم پد مسکو جودا نیستیم اومدم خونه زمینی محقوله
квартира бигем дар дуруни як коробка ҳази дуруст мешинӣ 4 деволда квартира соза ҳоз ина ҳаво гарм мешавад дига оқа хона дамо намеша мебурем детский площадкада ба ин пеши хона мактаба ям мактабда ҳавои салқинакда мешини ҳавош чӣ хел тобистонда нафас гирайда дуру бо якум этаже вообще ҳаво намераса оқа бароям ба фақат берун мебурем чақ ман рафтам худо нигаҳбонатон бошад майли хуш омадед шуморо худованд нигаҳбон бошад админка шумо гап зани ман нафаҳмидам ман ҳози безвук када монда будам ша безвук кунумонам хай шумо гап задан гире байни хитона ама ина рафтам ба фикрим одамо ман хизм кардам коро макунам ба ман рафтам майлаш равен шумо эфири вай ман вай кунам телефонма безвук када мемонам чӣ мекунам эфирим рафтан бигира хай ҳами хел корома камтар мекунам баба медурам мебинам кани чӣ гапа иҷида кадом медура гап зани хай байни хитон хай худованд ҳамагита нигаҳбон боша бо медурам оли камтар истусун ма яъни макунам бигем бо биёен
Салом алейкум. Шумадин Аллаи Урзу. Ман камтар корuma кади савдим барай безу кадам монду. Бази гуфтам куна я биним чӣ гапа. Дидам шумо дуромадаген. Сӯзан саломатитон хуба кӯдако сӯзан?
به ای بگوی خچه نشون نمیتونم ممکن نیست نشون دادن admin kara خرح نکنه شوخی کرد نه من خودم خر کنه که خفه شوک نیستم راستی السلام علیکم و علیکم سلام پیشک نشون دیستم برای پیشک فهمی چیز گره رفت پیشو ها چی من نیازی بگینه یا هم قاقاب سادیستیان که نمیدونم زن شما چون در تلفن چقشون گرم رفتسته اوزش رفتسته شموده گاب زدیستیان که در بیرن کدومی دوارنی که همه فکرم قطی خونگیشون گاب زدیستیان خونگی در پیش ما گاب زدیستیان چون خوب کدام خدا رو شکر از اون به زو کنم که یو گپوی جنگ شدیستیان چون نمیدونم گپوی بیزی زدیستیان سوزن خوبین دیگه ساز خدا را شکر حرف عربی را چه خیلی تیز نویستیستی زورونه که میدونستین حرف عربی را می نویسن молодец همه حرف را بدونی بیاد زور من انگلیسی را نمیتونم نه عربیشه نمیشه سید اکرم می و آوازی که ویو گپ زدیستین شما در رفتیسته این بیرون در کدومی گپ زدیسته خطی خونش جنگ دوره چی کدوره ما در خیصفه بود نوازش اومدیسته میگم شما در رفتیسته باشه ادمین عرب دیسته داونو در شما підписаться کردگی از شما نیست ما подписаться кардагиам ё бисёр ани рабочан қасами мада подписаться мекунам ма кадоме ки обуна мешам ма сразу дар омада обунашон мешам даже видеошон да лайк комментария мемонам бугу шудагия та обуна барвақт
پیشک چرا بینیم چرا رفته ترزه هویا که بیرون تماشا کردنیه نگوش کنی نه اکون آواز نیست ها خیرت خیلی نباشم خیمانو برای که با فکر میزن شوهر انگاب زدیستین با هم دیگر همین گپوی هر خیلی زدیستین خوی جنگ کدیستین چی کویستین برای هم گفتم بود ایفینا ایفیره برای که سخرانیت کدنی ما ایفیره باشه تمام خوشمزه میشه که بیچاره بیرون یاد کرده ای بیرون نمیره ایرا بیرون میبری کو هم خمه ترسکی ایرا و اشنیک داره اشنیک شما میکنیم بعد میبریم نه مکتب داد دخترم پلاشت کرده میبره کمتر گولیات میکنن تویستونه بسیار میبریم شه پروست ایجا چنچقان کو آواز برواردیستین یا که بروماده دیدنیه ایسوسو میپرن دستایشون دیدیسته که برای اینا با ایسو اومد با ایجا نگو کردن نگوش کنه اینا شپیون باری دیدیسته ایسوسو ادمین در کدام شهرین چند کودک داریم ما در مسکووایم یک تا دخترچه دارم خانواده پیرس میپشه نه پامپرس نه ای وای داره گرشک داره هم خب پیشه که به عقله گرشکش نمیره میکنه گرشکش میکنه گرشکش میشوم سر یا می کدوم وقتی به وقتی گرشک داشتیش سر زنبای میکنم میشوم گرشکش خیلی همه جور جزیر نمیکنه سرش همیش میره بینی چه توزه که سب سفید تنش پشمکش یالت میکنه موی تنش شامپونا قد سری رمیش دختر من اوچم هر ما میای خونه بعد دختر من میگیره میگه بیا مگزین یگانجا بریم ای اوچم میگیره اون مگزینی پیشک سگ و پاپوگای همجا میداره میبینی که یه سونگر خرید کرده اومده اوقات پیشک برای پیشک اشینی خیلی بوده گردش میبندی که هم خیلی چیزا من ندیدم با خودش میدونه چیزا رو میگیره میاره با پاپوگای بازیچه موزیشه اینم خیلی اوچه میگه دخترت مرا یه مگزینی پیشک بعد میبینه اوچه میگه میگه دیلم به حضور شده مگزینی پیشک در اومده ما بوی اوقات پیشک میکنه زور ایک خیلی کودک با عقل ها یا پیشک مردم به حد یا توزه گیده با عقل میان پرسه چی بنه چیزی که سوالا داره پرسیدن گیره جواب میدیم من کاش اما پیشک احلاکه پیشک زوره خواه میره واکه چی با یک تا کودک داره نمیشه و دیگه یک تره میشید نه دیگه نشیدم مولی چینی کدیستیم همه قداودم کدیم خیلی نشدیسته دست خودمان خودش نمیدونم بختم همه گپا میگم یک تا شید چون هم خیلی چینی کدیم هم مسکوا دا چند کم خیر از خود پلی کلون قطی هم نکیم نشد و خیلی نمیدونم دست خودمان خچه 32 سالایمه دخترم 12 ساله فهمم بخشش نه هیچ گپ ندارم من خبری نیستم که مثلا
یکان چی در خفهش هم یکی بکنم. هیچ کم نداره. چی سوالای داشته باشین پرسین من میگم. حالی یوش بده اینگاه حالی میشود انشالله. آمین. انشالله خداوند راضی باشه. میشه همش برازی خداوند. ما هم اکا امید داریم که اولی با میشه نمیدونم. هم یک تاش بیلی چینی به هیچی شیدک. نه دختور رفتیم نه یگان چی سق سالمات تولد شید کودکی بگیم تو همین وقت چش نرسه دختور دیدگی نیست. یگان بر یا گریب یا دندان بروریش در کودک همه دختور برده باشم هیچی شیدگی نبود. نیکیم خاک نمیدونم دست خداونده همش. کارام همه ششیدم. سحری همه را کار روی کردم خستم همه کارا را کردم. دستش نمیدونم چی گفتسته همین سمالیکو را روی کردسته همه کارا را کالا را گفتی ختم کردم بالکن و قطی این همینجا شیشتم. اگه میگم تو بسر کودک رفتن افیر کنم که چند ساعت شبه بعد وای کنم بعد بسر دخترم میرم با میون با بگره یگان اوقاتم خیلی با شما آره پیشک میگه پیشک معقولش چی این بالکن را بر اومدم شیشتم پیشک که بخیره اما را یگان چی نگسوز این زنک های به فکرم میاره اون کانالش من میدونم پخت پزوه اینجا ترزای بالکن هوی موندم شمالک درماتیسه که هوای تازه نکیم خنک ده شمال خنکه بنا شوین میشم با کامنتاری و لایک کنه. یک کس همیجا قطیشگاه زدسته بود رفتک خیلیش طاقمون بیچاره گپاش همو نمیفهمه نویسته جواب داده نمیتونه. سلام همتون روزتو همه دوست میداره چی فنه همه ایمو اجداد میکنم. رحمت همه رفتک یک کس همینجا نمیدونم که سید اکرمش مهم به فکرمه خواهرشم رحمت خیلی من برم اکو سر کنم محل برا براری کارا تا بکر اگه تستیس ما بکار که میشنم دیگه حاضر چو تا چقام شم سهر قطع میخیدم درم همه کارا رو میکنم.
ما شما دا آبونه شدگیم به فکرم نمیدونم بخواه میبینم نشده باشم مایلا میشه ماده سلام علیکم اپا جان و علیکم سلام خوش آمده ماده رو بینویسته کی گوشه و چی میگه نمیدونم چی میگه جمع میدونن و هیچ که هیچ کرا نمیشنوسن زیارت شو سیلک های بالا تا کم کم اون دلیل که به حد بسیار سیلک کانال میمونی میگن سیلک کانال هم بسیار ضرر داره کارا نظمی نه خدا را شکر رحمت زیرا شما در شب اون نشوه میشم با لایک خستم شمونده که یه بار تا نشان ده نه ممکن نیست نشان دادم خب چی نشان دی مخواه خستم شمونده میگم
بزرگ و پیشرویستی اونها لایک شده. آخر آدم ها اومده رفته استیان لایک همون استیان شما مانده لایکه اوه بچه رفتی کانال هم رفت روی که کدام آدیوزی نباشه باشه این شب خوب نه زیارت شو چیلیم لایک همون رحمت برای لایک اینه دارم ها من ایسه کم هستم شما دفتر صدای ظرف شد اگر دروغ مردک باید دروغ نگه ملکی بیرن نه سرشته بودم مانده بودم رحمت هیچ کنه کنه خونده فتیسه همه به خدا محل پناه شما به خدا نگهبانتون باشه خدا میفیر دارم هیچ کس نیست در من قریب 2 ساعت شد بجان خوش برد نه نمیجه خورخه نه دم رشتگی بود بیچاره را هرچی گفتم پیشکه نه اومده این هسته اینجا اومده در بالکن هردمون هوای تازه برمانده اینه خواه
هشتاد هشتاد ده نمیدونم. آن نجاتی الخی دیگه داره اینهاش دیده شه. آه نمیدونم که جدا موش رزه چون یکم برول ندیم. ای موش گریختن شاید موش میگرزه یا باید چه روم بیرده ها. روم بیرده شکتم تو این پیشه که ما فقط میخوره خوب نه همین بالکن در اینجا دا بگیم نمیتونیم چه کفترهای سوس پردی سردن نکه ایتریزه بر اومدنی اکه و رو دیده سایوشونه هشوره خیلیش دو به پروانه سر پیشک چه شاید میگریزه میگریزه آدم بگونه بیایه و میگریزه بجو میشه تو امخته شدن شه اکاس دخترم نیسته و باشه قطعی همون وای میکنه بوزی میکنه و دقیقا همیتی درسشو نمونه کدنی
گودا که مایدم پیشک دا چقا میشه بسیار مایی نمیمونه یعنی خونه پجان که دا نمیستد پیشک ایران دختر من چقدر خوشونی گوش میکنه یا خود دوست میداره پیشکش دمی جای شتک بوشه بگیری دا عثمانی و خود دلش گنده میشه که پیشکت وای کدی نروحات کدی گفته پیشکای خوز میگذم و نمیدونونه که نمیگذه پیشک ما پیشک خوبه که ممکنه که پیشک ما آدم بیگناه رو هم بینه همه خیلی کننه که خونه یک آدم بیگناه بیا میگریزه بجا میشه تک دیوانده یا دروی پیشگاه یک گونج بوده بجا میکنه خچه تو مخته شیدن شنه می بیا پیش بوده داجه مخمون بریم بگیریم شنه می یک ریخته بجا میشه نه نیومده خود میرم میارم وای ای درس ولی او ساعتی 10 میرم به سری کودکه من خودش ای درس برومد می نویسم بعد میرم میگیرمش بیرون دا افیر کدن نمیتونم مگنه و افیر رفتم دا افیر میکردم مکتب رفتن دا تلفن من سیم کارت نداره خونه دا می وای فای قطی کار میفرمانم ولی سیم کارت دا تلفن دخترم هسته سیم کارت ده تا تلفنی بوده یک چه میگیرم در خودم میمونم بعد اینترنتش گیرون میکنم بیرون وقتی برومدم یکون روز نصیب انشالله افیر میکنم بیرون ده وقتی درس به سر کودک میرم درساشون یه رقیین ده دیر میبرن ای درس جان پیشکش کتی بوزی کردم سای باش کن پیشکای جمع خیلی خیلی در آدم بگونه دقتی سوز نمیگیرن هر خیل وایشون با بخشونه مثال گروش کنیم بازی چه نغز میدگیشون دارن آدمی بسیار نقص رو بینه همو قطی بازی میکنن اینا پیش دخترم در درس کردیسته ما میاد در بالای دفتر میشنده درس نکه قطی ما بازی که و ما را بگی دوست داری که هم خیلی بعد وقتی ما بگیرم شه قهرش میگم با دستش زوری میکنه طرف ما پیشک کی مقصد مرا نگی ما بشینم بازی که قطی اون دخترم چیزی همین پیشک بگه با گفته همین بگیم با رفتار همین کار میکنه نمیمونش درس کنی میشنیرم در بالای دفتراش شتگی که نمیمونه نویسه یا کتابش ده نمیخیزم میشینم جده وقتی که با ما بگیرم شه پیشک با دستاش که خیلی تیپا میخروشه فما پجان کمید ماندم سیلگه ماندم پجان بدی افیر مایلش میمونم افیر ما گفتم یک دم دختر افتن یک افیری 5 ساعته که بعدم او را ای یوتیوب بود رو به منشه رفتن بگیره ساعت میتیه برای همو نقش تستم که همین افیر تو رفتن ما چند ساعت شه با بکشم شه ای دوشنبه خونه شوهرم دوشنبه ده خونه اوچمشون دریاوان
پلیلیست مانه دا پجام پلیلیست میمونم. همین پلیلیست های قصه جمع کردم 988 یا 89 های دینا دیده بودم همه خیلی بود. دینا ساعت ندادم این روز ولی اک ندیدم و هر روز ساعت را با ساعت های 2-3 را میتیم سهری ها میبینیم دو دکی نیست پنجکین فهمم چنده در کدام شهری شما؟ من 32 سالایم در مسکویم. شما نوامده نه؟ نمیدونم انگلیسی نویسه که من انگلیسی خوندن نمیتونم. نه لایک بمونه نگه لایک موندگی نباشید. انشالله میشود. ساعتم کمه. اوخه من همینا گفتم که همی 3 موشی 4 موشی نه خیلی وای کدیستم. بگم همی کانال استفاده بروستم کانال داونو هوی کدگی بودم من نه 3 موشی استفاده بروستم شه. با اولوی زندگی میکنید یا با بگم که استیگر هست. نه ما همی خمونیم. اینجا بگم دو خانگه های یک خانهش محکم کدگی و چیز چورش موندگی. خانهش نمو زندگی میکنیم. چیکار نیست دیگه. بانم شوهرم فهمو. نه من پروست انگلیسی خوندن نمیتونم برای ما که نمیتونم نگرفتم میگم. کانال دارش می پروست پادپیس چی که به فکر من کنکورس اومدگی. من بجان 3700 ساعت شید همین روز دیدم. خیلی زور انشالله کم مونده. کم تر دیگه حرکت کنه уже 4000 ای مولی ای کجا ولی 1000 نشیدم. ساعت جمع کنیش باید قیم بده. که شما یه مپا فهمو. برای که بسیار کانال دارن کلوچ میگن برای هم گفتم اگر مای باشه به تیم تا شما دام کلوچ. من کنکورس ها بسیار اشتا سپانسر شدم بگیم پادپیس رای هم سنو اومدن همش کانالم ده برای کلاما و سپانسری هم خیلی قدی پادپیس جمع کردیم بگیم. بجام بیهد کینه قیم بوده یا اکما بگم ای ماهی دکابر سر کردم هم ویدیو پارتوفتن هم خیلیه گفتم تو زمستون اگر یک دو ماه موندنش در بود نکنم ساعت را بعد مگریم ساعت چند بخرم کی با میگن یک سال ده موندگی ساعت تا همش چی میکنن بود نکنی و یارم دلیت میکنه چیکار میکنه میگه کارش نیست میکنه ساعت را. کارو نمیکن. هیچ نمیکنن نمیدونم همینجا بسیار آدم ها همه خیلی گفتن هوای گفتم خیلی تو همین زمستون تا وقت شه بود کنم بود نکنم با مگریم با پول ساعت رو هم خرم دیگه ایلوش نیست که با هم قساعت جمع کردگی من مشاو دلیت کنه چی میشه با ای سری نو ساعت جمع کرد اکا میگن همین افیر یوتیوب چی ساعت ساز میتیه برای همین افیر کردی سمروسی
که ساعتم جمع شوه. نمیدونم اکا دینا همون یاده با رفیق کدم یکون ساعت نداده که امروز اگر کوبیتیه که بینیم چند ساعت میتیه. ها پجان مایلش ساعت مده 11:44. Yakım like من رحمت برای لایک دکه سمیجه خواب که بنویسه یکان چی؟ یا هم آدمای بودگی این خواب کدشته یا که نو اومده اینه بیرون سلام علیکم و همتون و علیکم سلام خوش آمده
من یکم بار در اومدم. فهمخش اومده. شما kanal دارین یا کی؟ подписчики. نامتون به انگلیسی نوشته که من انگلیسی خوندن نمیتونم. در اومد. نه من زن هستم. فهمو زن باشه خوش اومده خواهر جان. شما در مسکو یا تاجیکستان ده؟ مسکو ده فهمو ما را مسکو ده. آدمای نوآمدگی لایک همون التماس وقتی میدروید جدی کسایی کسش گپ نزدیسته. Москва да шар дем подмосковье ҷода нест я Москва хтишта метро Алтуфе.
یا بسم الله. آمدم همه کسه خدا رو نفجه خب نگری فهمده. نه روزانه من خواب نمیرم نمیبرم خوابم داشته باشم که روزانه خواب نمیبرم. ای با خوش آمده بابی. آفتاباتون گرم بده چی شلاپره مونده چی میگفتن شب کورا پنم میگفتن چی میگفتن داد مثلا تاجیکستان هم خونه چم قشلاق ده وقتی تویسون وقتی کار میشه که مثل کار اگرود پخته این سرای زمین کار بگیم و هم خیلی شب کو میپوشیده نه کامل خریدم مرودلی مرودلی کیه؟ خرید یه بار در برای بار در براتون نامه من زه چی درشم. ما در مسکو زندگی کنیم و یک تا دخترچه دارم قطی شوهرم
اوچه هم دخترام همش هم جدن öyle bir همه مسکوده همه در هر جای مسکو بگیم اوچه هم شما پر مسکوده کار میکنن قشلاقda بگیم ما هم مسکوده خودش در شهرش gibi همین طرفشون خداچم سیفی 5 میخونن در درس و از خودم تو قد خونه قد یک پیشک پاپوکای دیگه هیچ کنید kanım taraf Moskova denapa metro bir metro altı fiyat okay جسور بچه کردیم کلوچه سه برای اول هزینه این کلچوک کجا میشه من گرفتن نمیدونم کجا میروم ها کنه دادم تان کلوچ لایک kapımın adamın آمدگی چه تامی چلیات بالون رفته استای لایک سلامت باشه شما پیشک پاپوکای دارین ساز ما هم ندارم پیشک من نمیجه خواه آدم میرسه نه پیشک چه هوای تازه دادم گرفته تا بالکن اینجا کجا مسکو برو شاز کن ای پیشک دونایزه دختر میره هم قناغ نبینه که با فکرم میکنم کابزانه تو نکن رنگ دینگی
شما چند سال؟ من 32 ساله‌ام. گاب زدستم کن یکون شوخی بگین که من گاب زنم من خطی گاب زنم من اینجا خودم بخودم چیزی گفته جواب دادستم در گپاتو کتی پاپوگایمون گاو نمیزنم پاپوگای در خونه همین بالکن قطی پیشک شیشتیم اینجا پاپوگای خب کده شده ولی جوشته
سلام علیکم. من 3 ساعت شد. ای شما 3 ساعت. آه مرا میفیلم 3 ساعت شده. باز تو با سر کودکم رفتن هم ایسته بعد میکشم شه. من این روز 17 ساعت بریز کشکه نمیدونم نکی آدم ها تو 5 ساعتی را کدگی یعنی فرای ما رفتن که افری 5 ساعته که بعد هوای میمونی ساعت سوز میتید گفته برای ما افری 5 ساعته کدیسته هم تو درس به سر کودکم رفتن که چند ساعت شو نمیدونم ولی 2 ساعت دیگه وقت دارم خودش هم 5 ساعت میشه به فکرم تو 11 ساعت کدی میشه از نچید
و علیکم سلام. خوش آمدین. شما کانال دارن یا подписчики؟ السلام علیکم. عربی را خوندن نمیتونم افسوس. سید مراد فضلای شما زنین یا مرد؟ برای که بسیار آدم و اکانتشون به نام شوهرشونه. برای هم پرسیدم دمیجه یا رفتین؟ وای یاره بیره نمیدونم به چه دخترک چیزی نایستیسته.
Мисюля, хорокушка. همونجا хорокушка. پیش منم بیا. وای من خوندن نمیتونم آره میرم.
رحمت برای لایک شما نه. کشکه پیشکه هم پیشکه هم کشکه. منو نشناخته؟ نه نشناخته. من که شما massa pratica oficial. نمیدونم. بوده در فیلم یکم با چند تا خیلی سبا نمیدونم. بیسیومیان در یادم نمیمونه. نه ام بیومونه ام بشوخی نمیدونم. خیلی بیسیوره. من در یادم نمیرسه. خیلی نمیسته بگیم. فهمه شناختم که نمیدونم. سوزنده در جان سلامتیتون خوبه؟ بچه هم اساس خدا رو شکر رحمت.
شو با کلوچ مگن چی؟ یه حساب نمانده میمانم همین روز میمانم نسی بازی همه فیلم من بکشم میمانم اینجا چند کسی گفته اما تو نه روز میمانم давай сообщество شما رو من نماندم یک عمر сообщество ویدیو شما رو من با فکر موندگیم نه من میمانم با این روز نه فهم من این روز میمانم نه فیلم هم میکشم بازی بعد میمانم شه کرم سلام باشد معلش خرخ دوانی کپون باشه این فیلم آز بسر دختر رفتن دا میکشم گفتن یه فیلم 5 ساعته که هوای مون رفتن بگیره ای یوتیوب و بعد وای میشه اون ساعت میتیه ساعت یوتیوب میتیه فتا برای من گفتم یک تا فیلم 5 ساعته شوه اگه تو بسر دختر رفتن اگه از 2 ساعتی که وقت دارم میشه 5 ساعت یا نمیشه بله کاشکه نمیشه اشتر دم گرفتیستن هوای تازه ده این هست روزادار نیسته خواه بالکن برماده افتوای کم ترک افتوای داکو دم گرفتی زیتی با بله چی من روی مدی که نمیدونم
پاپا جان حالا ها زینب باز جام افیر داریم آخه هم گروه پادا دختر افتان یک افیری 5 ساعته که بعد همون را بمون رفتم بگیره ساعت یوتیوب میتیفته برای همون اکفتیسم افیری 5 ساعته کنم باز همجا رفته سیفیر چون خوبی من جانم کاریم بذار نکه زینب شما 1000 شدت بعد پیش چیکاتون شما رو هم بده در کنکورس به فکر من قطی ما نراره این بازو میمانم ابیزتیلم نه یاد نمیبره اصلا شپک نکنم خیلی کنکورسه یک کنکورس بود سپانسر جمع کردن همه دختر بودن اونجا تو با دختر رو زینب ما شوخی کردیم تنیف پروردگار بسیارش رفت ها نکیم رفتن خیر کن نه کنکورس همه خیلی اما کنکورس هم اشتراک میکنی میرون مثلا همین اگر 400 ترام بیان همون 200 تاش قریب میرون هم خیلی کانال برم پادپیستیک جمع میشید او پادپیستیک بیپل نیست او اما باپل میخری شو او کنکورس سپانسر کشیدی پل میتی صبر کن شو خیلی خفن است بخشید ششم لایک رحمت برای لایک سلام همگی و علیکم سلام رقیه ده اشتراک میکنی رقیه زورای میگم پادپیسچی خوش رو میبیاو نه کیم پراسموتر نیست وای نمیکنن ده تماشا نمیکنن میگه ویدیو را خیلی پادپیسچی که بیایم مثال افیراتون و چیزاتون هوی شوه
сообществото. админ мандаранов шунохтам ки киюма мандаранов шунохтам ма мина обона админ опасаска ма узбекиро мефаҳмам неким гап зада наметавонам узбекӣ шунаман дӯстлара шумоам тоҷикиро медонисте фаҳмо боз кулуштон метиё ёрам канал дора на оила ина кулуш додам тона оила оила салом апаҷон зайнаб опа ман канали шумода ҳастам намедонам оила насиб набошам обуна мешам то натарана шунохтам таки توبه کردم زینب والا ازبکی‌را گپ زدن میتونی؟ السلام علیکم اپا جان و علیکم سلام سعید مراد خوش آمدید سلام و علیکم سلام و یادم هست که کم فیزیک داشتین بچه ادمین حالیم افیر ها افیر 5 ساعته کنم گفتم خواهر جان حالیم بسر دخترم درس میرم افیرم میکشم با کلوچ ازی اینا کلوچ دادم تا رحمت برای لایک اینمی کی بدازی کلوچ ندادم شا کانال داشته باشه نه من بدم بیادم نیسته من بدم کی بود پیشکمون بود چون من باز آمدم خوش آمده کس اساس این مرم کارم شده نقص کاراتو نکرده بیکار همه جا بلیستیت کردیسته خرسان شده میشنه رنگی ما پوری ما کارم بشم با دیگه خرسان کلوچ چی معنا دارد من نمیدونم کلوچ همه آدمایی که کانال دارن همه دا بیسیو در کارن همین سیلک های کانالشون میمونن که وای شون ابونا شون هم دیگر شونده پد پیست کنن بسیار همه آدمای کانال دارن در کلوچ در چیه در کره بگیم آدمای کانال دارن پروای کلوچ هم ندارن اوه اپا جان زینب بالی رقیه وای داره کنکورس داره уже спонсор шиди ё ки ждат кадисти конкурси дигаша неким хушрӯ подписчик мия меган айваю просмотр ваюш нест вай 5,5 ҳазор ба фикр мекунам
اما کسبی کنی دستگیری کنیم. دستگیری مقصد میگن نمی کانال ما دادرین подписаться کنین همین دستگیری کن. ها در اومده من اومدم نویسگیتو ندیدم سلام گفتم دیگه هیچ که جواب نداد بعد رفتی نمیدونم شما هم کانال دارین سعید مراد سلام ای مردم ای ما کدومش سلام و علیکم سلام دما ساعت روزی 13:06 و علیکم سلام ایما ساعت 17:06 ها ساعت فرق دارن و شما ایما فرق داشته کانالش باید ندیدم چه خیلی بیزیت کنم صبر کن انجام لایک با وقتی کد پزی شد ها نگه کار خونه رو میکنه با وقتی کد پزی ما حالی دختر مای درس نو ساعت 4 با 5 میخیز ما کد میکنم دینا شما ده 19:42 بود ایروز با فکر 19:44 میشه نمیدونم با اما وقتش از اون میگم تلفن ده پروگرام دست کچت کردگیم با میگه کار خونه هم میده تماشاوی نداره ایست چرا که بروز لباسا را شستگی باشه همه برای ته کده جا با جا کدامش اوتی کده اوتی میکنی میمونی بکار نمیشه کار خونه خمه کنم من همه ده با وایه ندارم فهمون نداره شما کانال شما подписчики که نگنه دما 8:25 دمیشه شما در کجایی؟ دما 8:25 کدام شهر شما؟ در پیتر ها دینا یک کس همه خیلی گفته سبدینه که در افیر کی بود هم گفت که ما دانه خیلی 8 وایده میشه
گفتی نه تاجیکستان ما گپ زده بودم قطع خواهرم به فکرم ایوایورم همه خیلی گفت 19 و 40 دادم آرام هایی کنیم اپا جان سیلکای بالا نروم خیلی نمیجا مردم همون سیلکای بالاتون رو دلیت کنی من نمیتونم دلیت که داختم چخه دلیت چیم نکنی را من نمیفهم یک تایی ده تایی سیلکه مونده با ویوش که بالا رفت دلیتشون کنی هم خیلی مرا چند بار شده دمو میگنم چون باید خیلی بدونن و دلیت کنن من اگر رو دلیت کنم با فکرم کلوچه میگیرم ای دستشون برای همون دلیت نکردم سلام علیکم سلام زینب و کانال من عمر نشوید خب الان تیجی خوش اومده اوکی ما کردیم هم خیلی زینه کشم تیم لایک کمون ده خوالی اینا کلوش دادم تون با فکرم نمیدم که بنویسین اینا تراکتور او شب دستین حاولین را راه را تویست حاولین را نه نه مجا رحمت برای لایک اصلا اون نشدم ای کنکورس اشتراک ای کنکورس دام مارم همه خیلی اینستاگرامش دام میدرم اشتراک میکنم بعد نه یوتیوب دام سپانسر میشن آدمو که همه دام میدرم نه داغستانی دا بگیم نه اوروسا هوای دا یگون بار نپریدم خفه نصیب و تقدیره اونجا مثال بسیار آدمه کدو میده که وای شوده نصیبش ده بغلده این اینجا کدومش ده آب نشده گیسه شما رو هم بشه یارم آب نمیشون لایک و کامنتاری ما نشون میشون زینب شما 1000 شدگین یا نه بعد پیش چیکاتون با فکر محکمه یا کنکورسی من همو دا بدم من هم اشتراک کردم هیچی من هم نبردم همه بگیم این چیزای خمون یکون کس نبرید چون که بریدن کنکورسش چیزاش زور بده تو فاش نکیم چی که نبرید 700 خواهی میشه یک کنکورس دیگه داشتیم کنه 1000 میشه این ما چند کنکورس اشتراک کردم باور کنی اگر با رکلام گرفتم چند بار 1000 شدم کم شد 1000 شدم کم شد ایسی
دام هیچی نبودم ما هم کده بدم همون داخل همه همون سپانسر پاکیزه کدم هم خیلی کم شدی سرما امروز بر روز کم میشود دینا دیدم 1454 بود این روز نگاه میکنم 1444 بود نمیدونم 41 بودم خیلی خمیده است کم کم رفت یا نمیدونم چی با میگم که ما چند بار 1000 شدم 1000 فرو اومدم 1000 میشم با کم میشم نمیدونم اگه خدا جون همین دفعه با 1000 کم نشم که سوز از که دیگه کنکورس دادم میگم اشتراک نکنم فقط ساعت یوتیوب جمع کنم رحمت زینب همون دخترایی که در گروه نامیرا یگان تشکر بدونی نامیرا تنویس رایی که در گروه زنکا خوش کنیم تو نه گروه مونده حالی نشوید Екатеринбург просмотров ҳаваям даму руқия ба фикрам вай шида будан спонсор ё не вай да руқия шидаги нест вай арзанда да шида буд бо кида шид вай ҳами хел ба ҳами просмотру чизош ки зур буд даже плейлист ҳичи намон саъатош як минута ҳамаш буд шида буд будам вайро Zeynep Babacan kaldım. من خیالم اینه کی را میگین شما من فهمیدم وای دقیقه بود و یک دیگه اویلوی در وای کو در اکاترینبورگ که جای اما خم همراه میگین در این ای سپانسر بود کن شانو زده بخطو پازای خونه گیده من خیالم وایش مگفتستین و جان رحمت یک کس دیگه کاملا که بچه 50 شوه یا بسم الله کلیلی اروس داره هنم را ما گفتسته نه وای ساعتاش خودش به پلیس به هیچی جمع شید و این پراسمترش نازه
همون چه نقطه لایک میمونم با نقطه اصلا سیم لایک زدم نشمرده بودم Obuna şəvənəmi oyladı. Nəmə gəşmürəm obuna şən məlumatını vermişəm. دستگیری کنین کانالشه. سلام و علیکم سلام. خوش آمدی بیاره جانو جان. خوش باشین اپا جان. سلام حال بشه. خوش آمدین آیلا. خیر در پناهفته باشه. مالی. شوان چند بار چند بار نوشتم نرومد. چی؟ من صاحبش ساماندم شما را به فکر من بیروز نه؟ بهروز زینب ها silke kanali خیلی موندک öyle در خواب موندم. امیر روز نه چند کس گفت مونده نیست سرستی یک دنیا گفته که برام همه را با ایال ده сообществомону ами сообществоро шабгум чи ёрдамам наметия ба фикрама ма ҳам чанд касоро гуфтумон бигем результаташи чи надидам ма 4 соат шудум куштум эфира ҳо аймарам ина 4 соати 21 вайшидина ҳозир ман камтар дига вақт дорам беста мекушум ша ё мерам меомай мактаб ба мекушум намедонам 5 соат шава мегум
خواهی همه رفتن مرا میره پیسو کنم کم ترک کردم وای کنم تلفن بسته خیختون کب زنه رحمت برای لک خوش اومده آزینه دودم تون کلید پشون دیدین لایک رحمت رحمت ندارم آیلا رفت بفکرم خواهی گفتم اینجا ده خوب اینم اینجا ده این فقط خواب میره میگم کوی پیشک این هش بس نگاه کنه والله هفت قوت کرد بچه خوبه بود نه هم قخش خوبه که کرد بگه تا دنیا چی گپه مردم در غمی ساعت یوتیوب جمع کردن این خوبه
بله شبا جان من رفتم من یادم باشه من لشکر شمارم در پناه الله باشه.
و علیکم سلام. من افیرم یکشون تمام شد بینا عزیز بای میکنم. بسر دختر مکتب رفتستم. خیلی خدا من هم اگه نگهبان باشه.